با درود و سلام به تمام بینندگان شبکه 7. من افسون عرفان هستم که امروز افتخار این رو دارم که به جای شبان مانی براتون ترجمه بکنم از برنامه پاستور مایکل نیومن که جلسات گذشته رو اینجا بودن و ترجمه ها از طریق برادر مانی انجام شد و امروز من میخوام بهشون خوش آمدگویی کنم که ادامه بدیم بحثمون رو در مورد همجنسگرایی و مشکلاتی که در بر داره در خانواده ها. به ایشون خوش آمد میگم. Good day, Pastor. How are you, sir? Welcome. Thank you. Welcome Thank to our you. program, sir. Okay, we shall continue with the speech that you had last week and days before, which I was not present. دارم بهشون میگم که در برنامه‌هایی که دیروز و هفته‌های گذشته بوده و من حضور نداشتم. Let us continue, sir, and see what you have for us today. Well, actually, we're a different topic based on some of the things we did last week. دقیقاً روی همونها صحبت میکنن ولی مطالب فصلهای مختلف و مطالب مختلفی هستش که میخوان راجبش صحبت بکنن. The last thing we talked about was the importance of sex education at home. اهمیت آموزش جنسی در خانواده ها، اهمیت آموزشش در خانواده ها. So that paves the way for today's discussion, which is parents when they discover their child involved in homosexuality. که اون راهو باز میکنه به اون شکل که ببینیم خانواده ها، پدر مادرها چطور با این مسئله که ببینن بچهشون دست به گریبانه با مسئله همجنسگرایی در خانواده چطور باشون برخورد میکنن. Okay, sir. And of course, also that could apply generally when their children are making decisions related to sexuality. They're not in accord with their own values. So homosexuality is a really hot topic, but it could be related to other issues that the parents are not in agreement with. خب تصمیمی که بچه‌ها میخوان بگیرن در رابطه با اینکه آیا واقعا جنسیتی رو که میخوان انتخاب بکنن، گرایشی رو که به مسائل جنسی دارن چیه که نمیتونه به راحتی برای خانواده ها، برای پدر مادرها باز بشه و اون میتونیم بگیم چالشی بین پدر مادر و فرزندان. So I'm talking specifically in my country, in the United States, more and more often we're hearing teenage boys or girls between 14 and 17 telling their parents, guess what, I'm gay. میبینیم که به خصوص در امریکا بچهای بین 14 تا 17 سال هستن که یهو میان پیش خانواده ها به طور ناگهانی و اتفاقی میگن پدر مادر میخوام خبر بهتون بدم من همجنس باز هستم. Which is not I mean it's not news to American society, is it? Well, yes and no. من ازشون سوال کردم که این یه خبر تازه، یه چیز تازه‌ای در جامعه امریکایی نیست و ایشون میگن که هم آره و هم نه. Since I've been in ministry 30 years, I've been following how it's developed, particularly. الان من 30 سال در خدمت هستم و دارم میبینم که این چجوری داره پیشرفت میکنه در بین جوانها. Even in our country in the 1950s, they weren't talking about it. It was taboo. دهه 1950 در آمریکا این مسئله نبود که بشه به راحتی عنوانش کرد و همیشه در خفا بوده این مسائل. In the 60s, it was considered as kind of a very unusual avant-garde lifestyle. در سال دهه 1960 باز یه مسئله بوده که تحت یعنی جلوگیری ازش شده، چیزی نبوده که به راحتی باز بشه عنوان کردش در جامعه. They really didn't start talking about it until the 1970s, where they actually used the word gay related to same-sex attraction. تا دهه 1970 بود که کلمه همجنس باز یعنی گی رو تونستن در جامعه حتی عنوان بکنن. 80s was the age of AIDS and activism. دهه 80 فعالیت‌های جنسی بود، فعالیت‌های سیاسی ممکنه حتی در اون زمان بود و بعد مسئله همجنسگرایی هم در بینش عنوان میشد. 90s they were trying to do research to prove that being gay was genetic. در سال دهه 80 در رابطه با بیماری ایدز هم صحبت میشد. در دهه 90 اومدن گفتن که این همجنسگرایی خودش مسئله‌ایه که ممکنه ژنتیک باشه و بعد در مورد بیماری ایدز هم دنبالش رو میگرفتن در دهه 90. There I'd like to make a very important parentheses. می اومدن این مسائل رو توی کادر قرار میدادن، همش رو کادربندی میکردن. So in the 90s they were looking for a genetic base, but still to date, currently 21st century, there is no proven scientific evidence that
gays are born. همونطور که الان پاستور مایکل داره به ما میگه در دهه 90 اومدن این مسئله همجنسگرایی رو کردن مسئله ژنتیک، روش پژوهش کردن، بررسی کردن و تا به امروز یعنی در قرن 21 هنوز نتونستن و قادر نیستن که بتونن ثابت بکنن که مسئله همجنسگرایی یک مسئله ژنتیکه و ژنیه. Okay. So then 21st century. دهه 21 قرن 21 The first 10 years were the beginning of legislation related to giving status to homosexuality. در قرن 21 بوده، 10 ساله اول قرن 21 اومدن مسئله قانونمند کردن این مسئله همجنسگرایی رو در جامعه به ثبوت برسونن. So now we're in the second decade of the 21st century and it's much more normalization. الان دهه دوم قرن 21 هستیم و الان داریم چیزها رو به طور به یک روند عادی با یک روند عادی پیش میریم و داریم همه چیزها رو طبیعی میکنیم، نرمالش میکنیم که جا بیفته در جامعهمون مسئله همجنسگرایی. So in somewhat 2,000 years of recorded history, more or less, we know it's only been within the last 50 years, which is a short period of time, that it has gained a lot of progress in acceptance in my country particularly. 2000 سال به این مسئله زیاد نگاه نشد و توجه نشد و مطرح نبود. الان 50 سال گذشته در این کشور الان این مسئله رو میخوام به ثبوت برسونن، بهش توجه کردن و حائز اهمیت شده برای جامعه آمریکایی. So we're hearing a lot more about it because it's becoming more and more favored by liberals. خیلی بیشتر و بیشتر داره مطرح میشه برای اینکه لیبرال ها، آزادیخواها خیلی به این مسئله اهمیت میدن. It's being pushed in a lot of legislation towards gay marriage approval currently. در قانونگذاری ها خیلی دارن در مورد اینکه قانونی براش بذارن دارن خیلی بهش توجه میکنن، به خصوص در رابطه با ازدواج همجنسگرایان. And in the media, gays are being shown as just another people group. They look at it as a people group and a human rights issue. و در مطبوعات به همجنسگرایان به طور افراد عادی نگاه میکنن مثل تمام مردم دیگه و خیلی عادی دارن در مطبوعات با همجنسگرایی برخورد میکنن. So our country is very divided. Everyone is not in favor of that, and particularly when you're talking conservative evangelical Christians are still struggling. ولی الان تقسیم بندی شده این کشور، در کشور ما اینجا در حال حاضر مسئله همجنسگرایی تقسیم بندی شده. خیلی‌ها هستن که مخالفش هستن مثل ایوانجلیست ها، مثل محافظه کاران که مخالف همجنسگرایی در جامعه هستن و عنوانش رو درست نمیدونن. So coming to parents these days, children, it's not uncommon, and these children, teens and younger, have been raised in a society where they're hearing on all sides that homosexuality is okay. الان در جامعه امروز خانواده ها، پدر مادرها و به خصوص جوانها، نوجوانها مسئله همجنسگرایی براشون یه مسئله خیلی حادی نیست و خیلی راحت دارن با این مسئله برخورد میکنن. And in a lot of cases it's just like another option. So curiosity, insecurity, let's try it. برای یک نوجوان این یه مسئله شده که میخواد امتحان کنه، آزمایشش کنه، یا میتونه ریشه از عدم اطمینان به خودش داشته باشه یا حس کنجکاویش تحریک شده باشه، به خاطر همین میخواد بره این مسئله رو یک بارم که شده امتحان بکنه. It may be even regarded as something prestigious or popular among their friends. حتی برای یک نوجوان ممکنه این مسئله یه چیزی باشه که باعث محبوبیتش در جمع خودش و دوستانش باشه. But we still have many parents that they are not in agreement. They're not excited about that. ولی متاسفانه با کمال تأسف میتونم بگم که خانواده ها با هم یک نفس نیستن، با هم عقیده نیستن و باعث دگرگونی و ناراحتی در بین خانواده هاست. So if parents have discovered the child is gay by the child telling them, اگر یک پدر مادری متوجه این مسئله بشن که بچه‌شون هم جنسگراست، often parents find out by incriminating information on their children's phone or websites on computer tells them something. معمولاً از طریق پیدا کردن اطلاعاتی از روی این کامپیوترشون یا از طریق اینترنت یا لینک هایی که اینا بچه‌ها میتونن به مسائل همجنسگرایی دست پیدا بکنن یا تلفن‌هاشون، از طریق پیدا کردن این راه‌ها متوجه میشن که فرزندشون همجنسگراست. Now, in my 30 years of ministry, I've never met any parent who said,
I am thrilled you told me that you're gay. هیچ وقت در طی 30 سال خدمتم من ندیدم که پدر یا مادری بیاد به فرزندش بگه که من بسیار خوشحال یا خوشوقتم از اینکه شما فرزند من هم جنسگرا هستید. Which is, I mean, is it supposed to be a happy occasion? Well, Pastor? the media and liberal politicians are wanting us to believe that. من ازش سوال کردم آیا این یه خبر خوشه برای خانواده هست و پاستور دارن به من میگن که لیبرال ها و مطبوعات میخوان که این خبر خوش همجنسگرایی رو به دنیا بدن. ممکنه به این صورت هم دیده بشه. So, I've even heard some of the most adamant pro-gay activist parents that when they were honest, when they first found out, they were not happy or they had their concerns. Of course, definitely. اینطور هستش که حتی خانواده هایی که فعال سیاسی هستن، فعال سیاسی هستن، وقتی متوجه شدن که بچه‌شون گرایش به همجنس بازی داره، خیلی متأثر شدن و ناراحت از این مسئله شدن. So, long introduction. The parents are upset the child has revealed or they've gotten this information. خب میرسیم به اینجا که خانواده متأثر از این میشه که بچهش میاد این واقعیت رو عنوان میکنه که من همجنسگرا هستم. First, practical point. Parents, don't overreact, don't get angry, don't get emotional. Try to maintain calm and listen to what the child is saying. نکته اول اینه که خانواده ها، والدین باید متوجه این باشن که عصبانی نشن، عکس‌العمل شدید نشون ندن، سعی کنن با آرامش با این مسئله برخورد بکنن. It's so important to listen. خیلی مهمه که فقط گوش بدن والدین. Because by listening and calmly, that gives the child the liberty to tell what's going on without shutting down communication. با گوش فرا دادن، با آرامش به فرزندانتون بهش اجازه میدید که این آزادی و امنیت رو حس بکنی که دقیقاً به والدینش بگه که چه داره درونش میگذره. Because usually, let's say it's 15-year-old, they didn't decide yesterday. They've been thinking about it a long while, and so they've had longer thinking about it to get used to the idea. یک پسر یا دختر 15 ساله شب نیامده صبح بلند شه تصمیم بگیره که همجنس بازه. زمان طولانی روی این مسئله فکر کرده، تفکر کرده و بعد تصمیم گرفته که بیاد و این مسئله رو عنوان با خانواده‌اش بکنه. In many cases, they've already told their friends, and their friends are all fine with it. در خیلی از موارد میشه که این نوجوانان میان با خانواده، با دوستانشون اول مطرح میکنن و خانواده دوستان با اونها خیلی هم خوبن، خیلی هم راحتن و مسئله رو به راحتی پذیرفتن. So the children don't understand why mom and dad are upset. اون نوجوان نمیتونه درک کنه وقتی دوستش راضیه و خوشحاله چرا پدر مادر باید مخالف این مسئله باشن. My friends are fine with it. دوستانم باهاش راحتن. پاستور میگه، یه جوون میاد میگه من دوستانم با این مسئله خیلی راحت برخورد کردن، تو چرا به عنوان یک پدر یا مادر نمیتونی این مسئله رو More and more the government saying gay is okay, marriage is okay. میبینه جامعه داره بهش میگه، دولتش، جامعهش داره بهش میگه که تو به عنوان یک همجنس باز مورد قبول هستی. So it's a hard situation. یک موقعیت بسیار سختیه. So listening carefully and making sure if possible that it's asking questions, not putting them in a box by yes and no questions or making them answer by manipulation. با گوش فرا دادن و با درک کردن موقعیت شخص و محدود نکردنش، فقط با سوال و جواب کردن میتونه راه رو باز بکنه برای یک ارتباط سالم. It's okay to say, you know, this is hard for me. I'm really having a hard time. I need some time to think about it because I don't know what to say now. شبان میگن که باید به این صورت برخورد بشه که ما بگیم که خب این برای من سخته هضمش، درکش برای من الان مشکله، باید زمان بدی به من تا من بتونم به واقع بفهمم و درک کنم این تحولی که در تو به وجود اومده. So by being honest, you're buying time, and better to say not much rather than say the wrong thing in the moment
of emotion and anger and hurt. ما با زمان خریدن یه مقدار زمان، وقت گرفتن یه مقدار زمان از بچه هامون، وقت گرفتن ازشون، میتونیم با درستی بهشون بفهمونیم که این زمان رو میخوایم، نه با تحکم، نه با دعوا و مرافعه و جنگیدن به جایی نمیرسیم. So appropriate questions could be, how long have you felt like this? What makes you feel like this? If they're willing to answer, if they feel safe answering those questions. میتونیم به این صورت ازشون سوال بکنیم که چند وقتی که این احساس رو داشتی، از کی شروع شده این احساساتت؟ به این شکل اگه شروع بکنیم میتونیم درها رو باز بکنیم برای ارتباط. But above all, what should be communicated چیزی که بالاتر از هر چیزی که باید، یعنی مهمتر از هر چیزی که ارتباط برقرار بشه، You know, you are my son, you are my daughter. No matter what happens, I will always love you. بهترین چیز و بالاترین رابطه سالم توی این جریان اینه که شما به فرزندتون بگین که تو پسر یا دختر من هستی و هر کاری بشه و هر اتفاقی بیفته من همیشه با تو هستم و تو رو دوست دارم. I will always love you no matter what you do. برام مهم نیست که تو چه کار میکنی، مهم اینه که تو باشی و بدون که من پشتیبانتم و دوستت دارم. But that doesn't mean that when I disagree that I am not going to tell you that I disagree. ولی در این بر این نمیشه که اگر مخالف باشم به تو نگم که من مخالف این عمل هستم. دوست داشتن من سر جای خودش، ولی مخالفت خودم رو هم باید عنوان بکنم. We do not believe that homosexuality is God's plan. ما اینو نمیگیم و میدونیم که همجنسگرایی برنامه خداوند در زندگی ما نیست. We still believe that the best plan that God has is a monogamous marriage, male, female. و ایمان بر این داریم که برنامه خداوند برای ما ازدواج مرد و زن با همه، زوجین باید از جنس مخالف باشن. Now, even though lots of people aren't involved in that or involved sexually outside of those boundaries, including homosexuality, حتی اونایی که خارج از این هستن، خارج از این محیط قرار گرفتن ولی به دور از این مسئله نیستن. People involved with sexuality outside of God's plan ultimately will not be satisfied. It's not God's best for them. وقتی خارج از اون برنامه خداوند ما باشیم از نظر جنسی، اون چیزی رو که خداوند برای ما خواسته ما اون رو انجام ندیم، ما هیچ وقت اون خوشنودی و خوشحالی رو به دست نخواهیم آورد. God will never bless homosexuality, sleeping around. خداوند هیچ وقت کسی رو که همجنسگرا هست برکت نمیده. خداوند هیچ هرزه‌ای رو برکت نخواهد داد. And there are lots of consequences when we're sexually active outside of God's plan. و همیشه این رو باید بدونیم که عواقب داره. وقتی که ما تعدد داشته باشیم در کسایی که باشون هم بستر میشیم، عواقبی رو هم داره که واقعا خوشایند خداوند نمیتونه باشه. So we would like to be supportive of you to look for help or to help you in overcoming this. ما خیلی دلمون میخواد که اینجا باشیم و به شماها کمک بکنیم و پشتیبانی کنیم ازتون که در این راه اگر هستید ما همراهیتون بکنیم و کمکتون بکنیم. Okay, so that's the initial conversation. It's been put out there. Listen, I love you. We don't agree, but we want to help you. پس این صحبت ما با فرزندانمون خواهد بود. ما گوش میدیم، دوستت داریم و مخالفت هم میکنیم و ببینیم از اونجا باید چی کار بکنیم. ولی پشتیبانی هم ازت میشه. So from then on, now here's a very important point. Often the husband and the wife don't exactly agree. اینجا یه نکته مهمیه. بعضی موقع پدر مادرها هر دو با هم موافق یک جریان نیستن. Typical is mom is very upset, wants to do something, and dad is distant and just kind of is in denial. مامان میاد خیلی ناراحته، بابا میاد چیکار میکنه؟ فاصله میگیره. مادر میخواد انجام بده، پدر فاصله میگیره. Or it could be the opposite. Dad is trying to get answers, and mom is saying, "Oh, let's
make it any worse by doing anything. یا برعکسش میتونه باشه، پدر میخواد یه جوابایی رو بگیره، یه سوالایی بکنه، یه حرکتایی رو انجام بده و مادر فاصله بگیره، میگه و برای الان یه مقدار زمان بده و فاصله میگیره از این جریان. So it's very important that the father and mother talk privately to decide that they present the same message when they're talking to their child. پس بنابراین به این نتیجه میرسیم که پدر و مادر هر دو باید با هم هماهنگ باشن و در خلوت خودشون با هم صحبت بکنن، به نتیجه درست برسن، یک نتیجه با هم و جلو برن. Because all parents know that the kid will always go to the parent first if they think they can get away with things more easily. دقیقاً اینو میدونیم که فرزندان معمولاً نزد اون ولی میرن که اون ولی باهاشون هم نفس باشه و باهاشون موافقت بکنه. So that being the case, they also need to be aware of probably it's best just to keep it among themselves. All the family doesn't necessarily need to know. The aunts, uncles, parents. Of course. Well, people don't know that. Yes, sir. و مهم اینه که فقط توی خانواده بمونه. نیازی نیست که تمام اهل فامیل از این جریان با خبر بشن. اجازه بدید که این در خلوت خونه خودتون، در خلوت آشیانه خودتون مطرح بشه. It's also interesting when talking to the child, they'll often say, but please don't tell grandma, please don't tell grandpa. And that means they're not as sold out to being absolutely sure if they're still worried they do not don't trust want their you parents. to tell Exactly. another relative. Yes. و معمولا اینجوری میشه که بچه‌ها میگن خواهش میکنیم، به ولی خودشون میگن، تقاضا میکنن که به پدر بزرگ یا مادر بزرگ، به عمه و خاله نگین. چرا؟ چون هنوز اون اعتمادی رو که باید به ولی خودشون ندارد و خیلی مهمه که اون اعتماد رو ما بنا بکنیم با فرزندانمون. Big thing I tell parents is also they can pray. They may not be able to do anything, but God can change cases. There's nothing impossible with God. وقتی به خداوند هست هیچ چیزی غیر ممکن نیست. پس بنابراین بخواید ازشون که برن در دعا، چون در دعا همه چیز امکان پذیره و هر معجزه امکان پذیر میشه با دعا. I personally know many stories in 30 years of ministry of praying parents praying for their sons and daughters that finally decided, you know, I don't want to follow homosexuality anymore. ظرف این 30 سال دیدم و شنیده شده که پدر مادرانی بودن که برای بچه هاشون مدام در طی سالها دعا کردن و رسیده به اون جایی که اون فرزند از مسئله همجنسگرایی دور شده و از زندگیش خارج شده. Parents also need to realize they may be dealing with their shame. Why did this happen to us? What did we do wrong? همیشه ولی پدر مادر هستن، والدین هستن که همیشه احساس گناه میکنن که اونها مرتکب اشتباهی شدن که فرزندشون هم جنسگرا شده. So I always tell parents, don't fall into shame. Parents do the best they can. It's learning on the job and there's grace for them too. ولی ایشون به عنوان یک شبان همیشه به والدین میگه که هیچ وقت شرمنده نباشین، همیشه راهی هست و همیشه راهگشایی هست. پس بنابراین دلیل نمیشه که شما اشتباهی کرده باشید که فرزندتون این راه رو انتخاب کرده. شرمندگی وجود نداره. So another thing is to educate themselves as much as possible. خودتون رو آموزش بدین. پدر مادرای گرامی، خودتون رو در رابطه با مسئله همجنسگرایی آموزش بدید. We're going to do another program after this about how homosexuality evolves, how people get involved in it, what are the factors. So we will be doing a session on that. برنامه بعدی که ما داریم مسئله آموزش دادن والدینه که چجوری با این مسئله برخورد بکنن، نکاتی که باید باهاش، نکاتی که یاد داده میشه که چطور با این مسئله برخورد بشه. Now, most of the resources I know are in the Western world for English speakers. Go ahead. But there are some things in Farsi that I want to let you know about. مطالبی هست که به زبان در دنیای غرب و به زبان انگلیسی هست، ولی در زبان فارسی هم میتونین شما به این مطالب دست پیدا بکنید. There is a website called Pure Passion. وبسایتی هست به نام Pure Passion. Is it in English? It's in English, but there are also the Farsi testimonies
of men and women in Farsi. Oh, great. یه وبسایتی هست به نام Pure Passion که در اونجا شهادتایی برای ایرانیایی هستن که در اون وبسایت شهادت دادن در رابطه با همجنسگرایی. So that's some information in Farsi. There's a series that I've done here that are being translated with our wonderful friends. I'm glad for the opportunity into Farsi. Yes. یه بخشایی هم هستش که ایشون هم گفت و شنودی داشتن و اینها تمام ترجمه شده. And I'm part of a network called Restored Hope Network that also has resources if people are able to read English. So it's Restored Hope Network. یک شبکه دیگه هم هست به نام Restored Hope Network که ایشون هم در اونجا فعالیت دارن و اونجا هم میتونید شهادت‌هایی رو ببینید. And also I have a personal blessing and pleasure because currently I'm counseling by Skype a young Iranian man on this issue. He speaks English well enough that I can encourage him. پاستور میگن که یک ایرانی هستش که از طریق اسکایپ، یک آقای جوان ایرانی هستن که از طریق اسکایپ با ایشون صحبت میکنن و ایشون دارن راهنماییشون میکنن که این خودش یک برکت برای ایشون. So I want to be available as I can, even though I apologize for not speaking Farsi yet. ایشون به چند زبون صحبت میکنن و امیدوار هستیم که ایشون بتونن به زبان فارسی هم صحبت بکنن. در هر حال در خدمت تمام ایرانی ها هستن و خدا رو شکر برای وجودشون. Thank you, Pastor. God bless you. Truly, God bless you. Because I want to be able to help as I can. تا اونجا که بتونن کمک میکنن و خدا رو شکر برای وجودشون. So of course, as I have known the power of Jesus Christ in my life to have changed, and He has called me to proclaim that to the nations, I want to be able to do that in as many cases. So I'm very glad for this opportunity, and I want to be available if they speak some English, if I can help. شبان به ما میگن که برکاتی رو که از خداوند گرفتن و حضور خداوند رو طی این سالها در زندگیشون احساس کردن، این رو میخوان با ما ایرانی ها، با شما ایرانی، با بیننده عزیزی که الان داره این برنامه رو نگاه میکنه تقسیم بکنن و میخوان با دل و جانشون که همکاری کنن با اونهایی که در بند هستن و در اسارت این پلیدی قرار گرفتن. So I'm hoping that there will be more materials available in Farsi for resources for you. امیدوار هستن که مطالبی به زبان فارسی برای بینندگان عزیز وجود داشته باشه که شما دسترسی بتونید بهش پیدا بکنید. And then also parents can remind their teens that there are consequences when people are involved in homosexuality. Sexually transmitted diseases, AIDS, they're not hearing that at all. و والدین میتونن بچه هاشون رو آگاه بکنن به این مسئله که هم جنسگرایی میتونه عواقب بسیار بدی از جمله بیماری های مقاربتی، ایدز و بیماری های بسیار بسیار عدیده برای بچه ها در بر داشته باشه که اونها آگاه به این مسائل نیستن و کاملا در جهالتن. Again, it's with love and be supportive of them even when they disagree. پشتیبانی بکنید ازشون، بهشون عشق بورزید و باهاشون همکاری بکنید حتی الان که اونها در این شرایط قرار گرفتن. Well, Pastor, now I want to thank you. Thank you for every second of this program. God bless you and we'll see you next program. Okay. روز عالی بخیر بینندگان عزیز تا برنامه بعدی. خدا نگهدار. خدا حافظتون.